دوستای گل سلام علیکم. دمزی حالیه بارشا خانه ما چقک مکد کونه جوره دیگه. باز امیر گفتم جور کنم. در منکل معاشره ازمو بسیار بهترین هنرمندا وجود داره. منکل از هنرمندا یک هنر اینمی مستقل گونی، یعنی چت از مرا در او قلگونی که در ایان توق میتنی. بسیار یک مشقت والا کار است، بسیار مهنت طلب کار است. دزی گرمی آتش را تاخ کو، لوک را قیل را گرم کو، نرم کو. اینا استا غلام است، خانه شمینجی در محله فاطمه زهرا زارټاونه نزدیک خانه ما. توق میتنین بسیار بهترین طریقه کار کرده رایه. این درخت ما است، دیرو شاخلای زیر که دبله بام بود و نایشر کٹ کدم تاکه رای دیست استادا روگ نشنه. اور کٹایی بخشه درخت خوب هم است. این سال دیگه بسیار کلان مشابه خیره. اینی استا چې رولر چلانده رایه تاکه خاک څنګه کچی لوک قیل گٹ کده او خوب بشنه. اگر چت خرجور نمیکدم خدا نخواسته باز بسیار خطرناک بود. یک باریش دیگه اگر مشد باز یک چت تام اپرید. در محله ما یعنی کلان بیلدینگ کمینگرنه نی اول سرکاری برما بودک. بس برما را زمین چر گرفت و خشک شده بود. بس قادر نایل صاحب که است ایرا یعنی بیلدینگ جور کرد در نام دیسپنسری، لیکن یال غیر فعال است. ایر باید فعال هم مکد برای سهولت مردم خوب بود. بور نشده پروا نداره، توکل به خدا. گرانی زیاد است. یک 10 سال پیش استار اینج کوی کده بودم دیگه. یعنی دو کمره و یک برنده را اور اینی لبا آتشخانه ما یعنی که ما ششتومی دکان از ما بل چت دکان ما تمام شده 55,000 ما گفت. حالی دیگه 55 را ضرب 4 و 5 کنو دیگه تبالی حساب نکده. توق منی
usta غلام چند بیل پیشونه تاشاورم. مگه کسب کمال کن که عزیز جهان شوی. هنر کسب کمال است. آدمای با هنر واقعا که عزیز جهان است. اونا گایم ده هیچ سر دنیا گشنه نمومنه. اینمی یک سبق است برای جوانای از مو، برای آینده نسلای از مو، که مو آینده نسلای خورا جوانای خورا یک با هنر مردم جور کنی، با هنر قوم باشی. بسیار تشکر که ویدیو رو توق کردین دوستا. خدا و مولا شما را همیشه سلامت بیلا. خدا حافظ. سلامت باشه.